صحابه کیفیت چگونه برسا چرا مثلا نه دیدم که هستی به تو چیز نمیدیدم من ماشترهای سر شروع بوده الان داری نهار میکنه ایشالله میذارم به تخته رها کن میذارم به تخته شوخی میکنم به بالا میچینم بدم
برو داخل عراجیه بافت عراجه پالتو طبقه بالا شلوار بیار ماتو پالتو بارانی طبقه بالا حالا پالتو طبقه بالا ماتو پالتو بارانی یه تومنی های مغازه فقط 400 هزار Pardon 300, Catholic 300, biliyor musun? اینم نگاه کنی سفیدشو بکن
خیام دار کنم اگه میریزه آب خودم دارم میام. یه روز انتقام مهدی رو از این گرفتم یه سینی به این بزرگی یه میشاره فقط یه بار مسیحا رو دزدیدن واضح باشه. سلام. جانم ببین
جونم جونت بزن جونم شبه میخوام برم بهت بگم 80 تیشرت 95 تیشرت داخلی 95 آلتو پیتزا ها غذاها با کیفیت مانتو پالتو بارانی طبقه بالا خانم مانتو طبقه بالا